7 خوان تا حساب ریل خوان چهارم. توی قدم چهارم حساب دمو باز کن. حساب دمو یکی از بهترین ابزارها برای شروع معامله‌گریه. از طرفی سرمایه اصلیت رو تحت ریسک قرار نمیدی، میتونی ابزارها و استراتژی‌های مختلف معاملاتی رو تست بکنی و با فضای معامله‌گری آشنا بشی. و یکی از مهمترین نکات اینه که میتونی درک بهتری از سیستم معامله‌گری خودت پیدا بکنی. اما حواست باشه که شرایط حساب ریل با حساب دمو یه مقدار متفاوته، چون پول واقعی وسط نیست و ریسکی هم وجود نداره، ولی میتونه یه فرصت خیلی عالی باشه تا خطاهای اولیت رو مرتکب بشی، ازشون درس بگیری بدون اینکه چیزی از دست بدی. برای شروع کافیه که یکی از بروکرهای معتبر رو انتخاب بکنی، داخلش ثبت نام بکنی و حساب دموت رو فعال کنی.